سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم چشماتون به جز زیبایی های این دنیا چیزی رو نبینه و هر قدمی که برمیدارید ختم به زیباترین خیرها براتون باشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. عمر بگذشت به بی حاصلی و بوالهوسی، ای پسر جام میم ده که به پیری برسی. چه شکرهاست در این شهر که قانع شده اند، شاهبازان طریقت به مقام مگسی. دوش در خیر غلامان درش می رفتم، گفت ای عاشق بیچاره تو باری چه کسی. با دل خون شده چون نافه خوشش باید بود، هر که مشهور جهان گشت به مشکین نفسی. لمع البرق من الطور و آنست بهی، فلعلی لک آتن به شهاب قبسی. کاروان رفت و تو در خواب و بیابان در پیش، وه که بس بی خبر از قلقل چندین جرسی. بال بگشا و صفیر از شجر طوبی زن، حیف باشد چو تو مرغی که اسیر قفسی. تا چو مجمر نفسی دامن جانان گیرم، جان نهادیم بر آتش ز پی خوش نفسی. چند پوید به هوای تو ز هر سو حافظ، یسر الله طریقا بک یا ملتمسی. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در سالهای آخر عمر ایشون سروده شده و به علت جنگ‌های بین شاهزادگان آل مظفر، حافظ از بهبود و درست شدن اوضاع اون زمان ناامید شده بوده و دریغ و افسوس می‌خورده که عمرش رو بیهوده صرف هوسرانی کرده و خطاب به پسری که احتمالاً در میخانه خدمت میکنه میگه به من جام شرابی بده و برای من دعا بکن. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه به نظر میرسه هدف والا و خوبی برای خودتون دارید و برای رسیدن به این هدف متاسفانه از موفقیت‌های کوچیک و کم ارزش چشم پوشی میکنید. اونها رو نادیده میگیرید و براتون بی اهمیت هستند. باید بدونید هدف‌های کوچیک، موفقیت‌های کوچیک هستند که اتفاقات بزرگ رو رقم میزنن و بهتون توصیه میکنه به جای این که عمرتون رو بیهوده تلف بکنید، وقتتون رو از دست بدید، بهتره به توانایی هاتون بیشتر اهمیت بدید. اونها رو پیدا بکنید، تقویت بکنید تا بهتر شما رو در این مسیر کمک بکنن. اگر میخواید به قله های موفقیت صعود بکنید، باید همونطور که گفته شد از موفقیت های کوچیک هم استفاده بکنید و اونها رو نادیده نگیرید. اعتماد به نفس داشته باشید در این راه و گول ظاهر مردم رو نخورید و در برابر برخی از رقباتون فکر نکنید که اونها موقعیت بهتری از شما دارن. شاید ایده ها و نظرات شما از اونها بهتر باشه و همونطور توانمندی هایی که شما دارید شاید اونها ازش بی بهره باشن. دوستان، حافظ میگه الان که در بهار عمرتون هستید، شاد زندگی کردن و لذت بردن از داشته هاتون رو یاد بگیرید که عمر محدوده. در انتخاب دوستاتون و هم نشینانتون دقت زیادی بکنید و به اطراف خودتون با چشم بصیرت نگاه بکنید. عمر پر ارزشتون رو صرف غم خوردن و چیزهای بیهوده نکنید. سختی‌های راه
در مقابل هدف شما ناچیز هستن و اگر شما خودتون رو دست کم نگیرید میتونید قله‌های موفقیت رو فتح بکنید. اما توصیه حافظ در این راه به شما اینه که حرص و طمع به امور دنیا انسان رو فرسوده میکنه، انسان رو ناامید و خسته میکنه و داره به شما هم توصیه میکنه که بیش از حد حرص و طمع به مال دنیا نداشته باشید و این که راه 100 ساله رو یک شبه بخواید طی بکنید رو از ذهنتون بیرون بکنید. برای رسیدن به هر موفقیتی باید سختی هایی رو متحمل بشید تا پیروزی براتون حاصل بشه. درسته که شما انسانی مهربون و صادق هستید، اما گاهی از امور معنوی دور میشید، در حالی که برای بهبود اوضاع روحیتون نیاز دارید که به امور روحی و معنویتون هم رسیدگی بکنید. دوستان، اگر قصد انجام یک معامله بزرگ رو دارید، در این معامله درسته که سود کلانی به شما میرسه، اما رقیبی در این راه دارید که قصد ضربه زدن به شما رو داره. اگر همسرتون یا یکی از بستگان نزدیکتون که مورد اعتماد شما هستن شما رو توی این راه راهنمایی کردن یا نصیحتی کردن، به حرف اون شخص گوش بدید، چون شما رو توی این مسیر خیلی کمک میکنه. و دوستان، حافظ داره میگه اگر در تشخیص راه و هدفتون دچار مشکل شدید، نتونستید تشخیص بدید راهی که انتخاب کردید درست هست یا نه، بهتره با دقت بیشتری به مسائل نگاه بکنید و در مورد خود هدفتون بیشتر دقت بکنید و صبور باشید در این راه. ممکنه موانعی سر راهتون قرار بگیره که بزرگ نشون داده بشه و اونجا باشه که شما به خودتون بیاید و فکر کنید شاید راه رو تشخیص نمیدید، شاید هدف درستی برای خودتون انتخاب نکردید، اما مطمئن باشید با صبوری همه چیز برای شما حل خواهد شد. اگر مسافری دارید که ازش بیخبر هستید، باید بگم حالش خوبه ایشون، ولی اوضاع چندان جالبی نداره، اوضاعش خیلی مساعد نیست. به زودی اتفاقاتی که براش افتاده حل میشه و این اتفاقات جای نگرانی نداره. در انتهای این غزل هم دوستان، حافظ میگه از یک معرکه، از یک دردسری جان سالم به در بردید و خداوند به شما کمک کرده که این خطر رو از سر بگذرونید. اگر نذری داشتید نذرتون رو ادا بکنید، به شکرانه این خطری که از سر گذروندید یک خیراتی داشته باشید و به نیازمندان هم کمک بکنید. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست، هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است، نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن، پیامی، نوری یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد، با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.